سلام دوستای عزیز، بینندای عزیز، انشالله که خوب و جور و صحتمند باشین. آصفه هستم از شهر زیبای مونتریال از طریق چینل دایموند ویو مرا می‌گیرین دوستا. خوش آمدین در یک برنامه دیگه. من که امروز هم بازم یک برنامه آشپزی دارم. امروز میخوایم که یک قابلی جور کنم در دیگ بخار. دیگه مادر جان من خیلی خوش داره که برنج اگر قابلی بشه دم پخته چه خیلی نرم و ملایم بیه. باز اکثرا در دیگ بخار جور منم. باز مادر جان و که باشه خانه ما زیادتر کوشنم که در دیگ بخار چیز جور کنم. دیگه ایران میخوایم در دیگ بخار جور کنم. من برای شما دوستا طریق جور کردن خود شریک کنم. دیگه امروز روز عاشقا است دوستای عزیز. انشالله که روز خوب و خوش داشته باشین در کنار فامیل خو همه کسایی که دوست دارین. دیگه مام که امروز خواستم این قابلی رو جور کنم به خاطر که مادر جان من خوش داره همین قابلی که در دیگ بخار جور منم. پدر جان الماس خوش داره، دیگه الماس جان هم خوش داره. خواستم برده عاشقای خو یک قابلی رو جور کنم. دیگه امیدوار هستم که برنامه من خوب و خوشایند و آموزنده باشه برای شما دوستا. پس طریق جور کردن خورا نشون میدم که ما چه رقم در دیگ بخار قابلی را جور منم. دیگه دوستای عزیز یه مواد لازمی برای از قابلی که بخیر جور منم. نیم کیلو گوشت گوساله مایچه دارم که ما خود من خیلی خوش دارم گوشت گوساله را. در نظر من بوی نمیده. گوشت گوسفند همیشه که جور منم رقم به یک میده. باز دخترک من در خوبی نمخوره. دیگه گوشت گوساله در نظرم خیلی خوب شمیه. دیگه ای هم برنج، یک 5 گلاس برنج گرفتم. دیگه ای هم زردک، کشمیش، مرچ پاپریکا، سیر، 2 دانه پیاز، نیم گلاس روغن، ای هم مساله بابشی. دیگه یک قاشق نمک، یک قاشق مساله افغانی که همه چیز داره دمنی خو، یک قاشق همجانی بادیان که زیادتر وقت ما در زیاد چیزا میندازم استفاده منم بخاطر فکر کنم خیلی جانشین میه که بینداز مخصوصا در گوشت هم مزادار مونه. دیگه یک قاشق زردچوبه، یک قاشق هم تخم گشنیج، نیم قاشق هم مرچ سیاه و 2-3 دانه برگ بی دارم که ایرم من زیاد وقت استفاده منم در همه چیزا. خیلی خیلی خوشبوی و خوشمزه مونه. بسم الله الرغنش میندازم. حالا امی پیاز تلایگک شد. دیگه گوشت میندازم، مسالهش رو میندازم تلایگش را. من سیر هم ثابت میندازم دیگه ایره که بخار بیدیم نرم میشه تلایگش. این پاپریکا را رنده زدم ایره میندازم. ما خیلی همی موج پاپریکای رنگ سرخش زیاد خوش دارم. در کل چیز غذا تقریبا میندازم. 1-2 گلاس ها میندازم. دیگه ایره بخار میدم. بالده 10 دقیقه بخار دادم. دیگه آل خاموش کنم. میلم دارم بخار خوشی. زردک شده خوب رنده زدم. آلی رو به اینجا یک کمک رو تفت میدم. دیگه ما زردک خیلی خوش دارم. کشمش خوب زیاد میندازم. 2 قاشق بوره میندازم. 1 قاشق تیل میندازم. کم روغن زیتون میندازم به سرشه. دیگه سرش رو پود منم برای 10 دقیقه تفت میدم. زردک رو تفت دادم برای 10 دقیقه خیلی خوب شد. دیگه ولی کشمش رو میندازم. کمک بریدم تفت از میدم. دیگه زیرش رو خاموش منم. دیگه این آموزم. همین زردک تده کشمش خیلی خوب شده. دیگه کم گشنیج هم انداختم. دیگه این جور شد. حالا همین برنج داشتم که جوش بیدیم. 1 قاشق نمک میندازم. کم روغن زیتون میندازم. همین وقت جوش شد ایره برای 1 دقیقه جوش میدیم. حالا برنج برای 1 دقیقه جوش خورد نرم شد. حالا برنج آوش رو در چلو صافی گرفتم. همین گوشت که در زیدیک بخار داده بودم او رو پس کردم. دیگه کم روغن میندازم. کم زیره میندازم. زیره افغانی. کل همه چیز رو سرش میندازم. زردک قدی کشمش.
این حالی رسش قایم بونم بلده یک 10 دقیقه اوری میلم حرارت 4 درجه باز بخیر خاموش منم و جور میشه دیگه بخار ما امی برای 10 دقیقه کشتم یک کمی تو بخار کرد امی اونجا خاموش منم میلم دمی تفت خودشی دیگه فقط 10 دقیقه میلیم و اینی گوش خوره میگیرم باز تو صدا میده جرق جرق دیگه اینمی آوش مثلا نفت من خود خشک میشه دیگه باید خاموشه که نسل چون یم دیگه میگلیه باز زود میگره زیر دیگه از خاطر باید زودتر باز خاموش منم هم 10 دقیقه ولی سرش رو باز منم بعد از نیم ساعت دیگه خیلی خیلی خوب شی واقعا نمت خیلی یک بوی خوب داره خیلی خوبش جور شده نه دوستای عزیز آماده شد جور شد دیگه امیدوارم که از این طریقی که ما در دیگه بخار جور کردم شما هم خوشمو بیه و جور کنین همراه فامیلای خود دوستای خود نوش جان کنین دیگه مو که خیلی خوش میه زیادتر وقت کشنم در دیگه بخار جور کنم خیلی خوب میه دیگه اصلا نچسبیده خیلی نرم ملایم خیلی خوب شد تبدیل دیگه با مزه امیدوارم خوشم آماده بشه تا برنامه بعدی خدایا رو نگهدار شما